با درود به شما دوستان گرامی. در این ویدیو قصد دارم این محافظ برق رو تعمیر کنم. همونطور که در تصویر میبینید با وصل کردن برق بعد از گذشت مدت زمان تأخیر LED ولتاژ عادی روشن میشه و رله وصل میشه، ولی بعد از چند ثانیه دوباره قطع میشه. برای باز کردن پیچ های این محافظ باید از آچار آلن استفاده کرد، ولی از اونجایی که آچار آلن من به این پیچ ها نمیخوره پس از فازمتر استفاده میکنم. اگر هنوز سابسکرایب نکردی حتما سابسکرایب کن. بعد از باز کردن پیچ‌ها و درآوردن مدار، بورد رو از نظر ظاهری بررسی میکنم، ولی در اصل نیازی به این کار نیست، چون وقتی که تایمر دستگاه تموم میشه از حالت تایمر به حالت عادی میره و رله هم فعال میشه. پس این یعنی ترانزیستور، رله و آیسی سالمه. پس دیگه نیازی به تست کردن اونا ندارم و مستقیم میرم سراغ خازن ورودی و اون رو از مدار جدا میکنم. همونطور که میبینید خازن 680 نانو 400 ولته. پس اینو با یک خازن دیگه با همین مقادیر تعویض میکنم. بعد از تعویض خازن دستگاه رو روشن میکنم تا ببینم عملکردش به چه صورته. خب همونطور که میبینید با تعویض یک خازن پلی استر مشکل این محافظ برق رو برطرف کردم. اگر تا اینجای ویدیو خوشت اومد حتما لایک کن. ممنون که تا آخر ویدیو با من همراه بودید. اگر از این نوع ویدیوها خوشتون میاد حتما کانال رو سابسکرایب کنید و اگر از این ویدیو خوشتون اومد حتما لایک کنید و اگر نظر یا پیشنهادی داشتید حتما اون رو کامنت کنید. تا ویدیویی بعد، بدرود.